50 سال مبارزه، دعوت، هجرت و شهادت. 50 سال سرنوشت ملت. از آن روزهایی که ملت تصمیم گرفت حتی با اژدهای سرخ حکومت کمونیستی اتحاد شوروی سر به سر شود، نیم عصر گذشت. 50 سال مبارزه و فریاد، شهادت و هجرت. هرچند قیام علیه بی‌هویت سازی ملت ابتکار چند جوانمرد بیدار دل و روشن ضمیر بود، ولی صدای آنان تا رفت در گوشه و کنار کشور غلغله افکند. این نه تاریخ یک حزب است، این تقدیر یک ملت است. از روزهای نخستین بدون هراس، با تکیه به پروردگار، با صبر و بردباری در مشکلی ها و مشقت های راه مبارزه، صدای آزادی خواهی علی رغم دشمنان ملت تا حال ادامه دارد. بله، ادامه آن تا پیروزی، عدالت و حقیقت خواهد بود. مبارزه ما گوناگون نام، گوناگون حزب و گوناگون اندیش است. حزب نهضت اسلامی تاجیکستان، گروه 24، پیمان ملی تاجیکستان، سازمان‌های جامعه شهروندی، بلاگران، روزنامه‌نگاران، مهاجران، مادران انتظار فرزند. بله، ما گوناگونیم، اما پنجه های یک دستیم و شاخه های تن یک درختیم. ما یک آرزو داریم، این هم باشد تاجیکستان آزاد. نشاط و نزاد خوب. هر کدام با راه، با صدای، با فشار روبرو شدند. یکی زندانی شد، دیگری آواره، یکی مظلوم، دیگری محکوم، اما همه با یک آرمان باقی ماندند: تاجیکستان آزاد با کرامت انسانی. ما همه تهدیدها، همه رنج کلفتها، همه مشقت را تحمل کردیم، نترسیدیم، نلرزیدیم، نگفتیم که تنهاییم، نگفتیم که در غربتیم. ناوابسته از مسافرت و مهاجرت، با متانت تا رسیدن به هدف راهمان را ادامه می دهیم. آن نه من باشم که روز جنگ بینی پشت من، آن منم کن در میان خاک و خون بینی سره. ما در روش و اندیشه و فعالیت از هم فرق داریم، ولی دشمن ما یکی است. ما جدا می نماییم، ولی در آرمان متحدیم. ما نام گوناگون داریم، ولی درد و آرمان یگانه. حقیقت، آزادی و راهگشایی به سوی وطن. 50 سال مبارزه، هجرت، 50 سال شهادت، اما همزمان 50 سال صدا، 50 سال آرمان، 50 سال امید. امروز ما از گوشه های گوناگون جهان با صداهای گوناگون، اما با یک دل میگوییم: ما برای آزادی با همیم، ما برای وطن با همیم، ما برای ملت با همیم. ما اینجا نشستگان فرزند یوگه این سرزمین نیستیم. صلح و ثبات مال ما هم هست. دل ما هم برای این وطن می سوزد، می تپد. ما آبادی و آرامی این کشور را خواهان بودیم و خواهیم بود. ما یک ملتیم با 1000 صدا، ولی یک ندا.